دوستان سلام. به نظر من یکی از خودروهای چینی که در کشور ما در حق اون اجحاف شده لیپان 820 هستش. چرا که نسبت به خیلی از خودروهای چینی از کیفیت و قدرت بالاتری برخوردار بوده، اما فقط به صورت محدود طی سالهای 95 و 97 95 عرضه شده. پیشرانی این خودرو با کمره X740 یکی هستش، 4 سیلندر هستش و 6 دندی اتومات. حجم موتور 2.4 لیتر و قدرت اون 158 اسب بخار هستش و توانایی تولید گشت‌آوری با میزان 221 نیوتن متر رو داره. این خودرو به ما مراجعه کرده با یک ایراد ساده، اونم روغن ریزی از قسمت درب سوپاپ خودرو هستش. بیایم با هم دیگه نواحی که روغن ریزی داره رو با هم دیگه بررسی کنیم و شروع کنیم به تعویض واشه درب سوپاپ. خب دوستان ببینید، این درب سوپاپ رو اگه دقت کنید از این قسمت های زیری و زیر واشه درب سوپاپ به شدت روغن ریخته که حالا خشکم شده. اگه دقت کنید این روغن ریزی باید با تعویض واشه درب سوپاپ در واقع برطرف بشه. ما برای اینکه این واشه رو عوض کنیم کوئیلر رو باید باز کنیم. این جنت رو باز میکنیم. این جنت بخار روغن داره که حتی شکسته باید تعویض بشه. این رو هم باید در بیاریم و دور تا دور درب سوپاپ تعدادی پیچ هستش که البته من شلشون کردم و فقط به راحتی باید باز کنیم و 2 تا پیچ هم روی درب سوپاپ هست. باز میکنیم تا به قسمت واشه درب سوپاپ برسیم. قبل از هر چیز این قسمت هواکش در میاریم که راحت تر باشه دسترسی. همونطوری که گفتم این شلنگ بخار روغن رو از اینجا در میاریم. این هم که در کوئیلر رو باز میکنیم. پیچای دور تا دوره در همینطور این از درب سوپاپ این موتور که همونجور که میبینید اولا که جیر بسیار زیادی داره، دوما این واشرش هم خشک شده و به همین خاطر باعث نشتی از در واقع نشتی روغن از دور این درب سوپاپ میشه. خب بعد از اینکه درب سوپاپ رو شستشو دادیم و تا حدود چربی‌ها و روغن‌های مخصوصا لای این درز رو شستشو دادیم، شروع میکنیم به بستن واشر درب سوپاپ جدید. خب دوستان، قبل از اینکه من درب سوپاپ رو ببندم لازم این نکته خدمتتون عرض کنم. اولا که روی محل نشیمن درب سوپاپ تمیز بشه کامل. دوما نیاز به هیچ گونه چسب زدن، رنگ زدن و غیره نداره. بنابراین بسیار در این مورد دقت کنید. خب شروع میکنیم به تمیزکاری دور در واقع سرسیلند، بالای سرسیلند، محلی که درب سوپاپ میشینه و بعد هم درب سوپاپ رو میبرم.
خب دوستان، این هم از تعویض واژه در سوپاپ خودرو لیفان 820. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و معید باشه.